این تناز خانم این چند روز گذشته اینستاگرام رو آباد کردن و از بس که لایو و پست های عجیب غریب گذاشتن. ایشون یه لایو گذاشته و گفته ما همه با هم یه اکیپ بودیم که با هم رفیق بودیم و توی اصفهان همه هم جنگی و گنگستر بودیم و همیشه خدا در حال دعوا و بزن بودیم. اونم کجا؟ توی پارک‌های اصفهان. تناز خانم یه لایو دیگه هم گذاشتن و فرمودن بعد اومدن محدثه همه چی ریخته شده سر من و 100 تا ماجرا برای من درست کردن و حتی بین من و شاهین هم به هم زدن، ولی من یه فرصت بهش دادم و اونم جبران کرد. اینجا خیلی نامحسوس اعتراف کرده که با شاهین کات میکنه سر این ماجراها، اما چی؟ دوباره پیش هم برمیگردن و به هم یه فرصت جدید میدن و احتمالا توی قسمت‌های آینده باید منتظر جدا شدن این دو نفر از هم باشیم. ایشون توی لایوشون گفتن که بعد اومدن محدثه تخت اونو چسبونده بودن به تخت من که هر روز که بیدار میشم باید اونو ببینم و میخوام بخوابم هم همینطور. خلاصه که یه جوری تختشو گذاشتن که همیشه جلوی چشام باشه تا روح روان منو هم بریزه به هم و همیشه عصبانی باشم و چی؟ و جنجال بپا کنم. و همه اینا هم زیر سر کیه؟ سر تیم سازنده برنامه بوده که کلی فشار عصبی سر من آوردن سر این ماجراها. علی قسمت قبل گفته بود که شاهین میرفت خوراکی های سر صحنه رو قایم میکرد، مثلا روغن میبرد قایم میکرد یا برنج و همه چی و واسه خودش برمیداشت و خیلی آدم عجیبی بود. حالا تناز خانم اومده جواب داده نه اینا وسایل خودمون بوده که با پول خودمون خریدیم و هر کی وسیله خودشو داشت و خلاصه که اومدن اینجوری ماجرا رو ماسمالی کردن. تناز خانم از همین الان قسمت 66 رو اسپویل کرده و ظاهرا توی قسمت 66 ترانه کلن به تنظیم کارخانه برمیگرده و میگیره روی تناز و درگیری عجیبی بینشون شکل میگیره. ظاهرا محدثه هم میره توی تیم ترانه و کلکلاشون با تناز و شاهین شروع میشه و تناز ادعا کرده که خودتون میبینید که توی قسمت 66 و بعدش چه بلاهای قراره که سر من بیچاره در بیارن و چقدر ماجرا برام درست کنن. این ماجرای آمار دادن ترانه هم عجیب شده. تناز ادعا کرده که کار نگاره و پیام ها رو پاک کرده. از اون طرف علیرضا دوست پسر سابق ترانه مصاحبه کرده که کار تناز بوده که آمار رو داده به من و همین. بعد قسمت اخیر تناز لایو گذاشته و گفته که من خبر ندارم. الان علیرضا دوباره پست گذاشته که کار تناز نیست و همه چیز زیر سر ترانه است. ای بابا این علیرضا چرا همچینی میکنه؟ یکی به نعل میزنه یکی به می. یه سری افشاگری کردن که تناز بوده و علیرضا خواستن که اونو سفیدشویی کنه. خلاصه که دوستان ماجرا به شدت عجیب و غریب شده، اما خب یه چیزی که ثابت شده اینه که کار نگار نبوده و نگار بیچاره کاملا بیگناهه و هرچی هست زیر سر ترانه و تناز و علیرضاست. ولی خب این وسط نگار بیچاره رو بد جوری بازی دادن. خب اینم از داستان‌ها و ماجراهای جدید عشق ابدی. ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. منتظر کامنتاتون هستیم.